خوردن باقلوا واسه همه دلچسب و لذت بخشه. خودت که درستش کنی لذتش 2 چندان میشه. با اکوکوک و آموزش فوتوفن این خوشمزه بی‌نظیر همراه باشید. داخل یک کاسه 1 عدد تخم مرغ، 1 لیوان سرخالی یا 200 میلی لیتر شیر، 1 لیوان سرخالی یا 200 میلی لیتر روغن مایع، 3 قاشق چایخوری بیکینگ پودر بریزید و مخلوط کنید. یه پیمانه یا 90 گرم نشاسته ذرت. 2.5 پیمانه آرد سفید اضافه کنید و هم بزنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. با لیسک 1 دست کنید. یه پیمانه گردو ریز خرد شده اضافه و ترکیب کنید. با دست ورز بدید تا خمیر نرم و لطیفی به دست بیاد. بافتش باید به این صورت باشه. خمیر رو داخل ظرف 30 سانتی بذارید. با دست کف ظرف پهن کنید. با چاقو مثل فیلم برش باقلوایی بزنید. سی دقیقه داخل فر از پیش گرم شده با دمای 180 درجه قرار بدید. 10 دقیقه آخر گریل رو روشن کنید تا روش طلای قهوه‌ای بشه. برای شربت داخل یک قابلمه 3 پیمانه یا 510 گرم شکر، 2.5 پیمانه یا 500 میلی لیتر آب، چند تا دونه هل بریزید و روی حرارت بذارید. وقتی شکر حل شد و شربت 10 دقیقه با حرارت متوسط جوشید، یک قاشق غذاخوری آب لیمو اضافه کنید. حرارت رو خاموش کنید. اجازه بدید کمی از داغی بیفته. شربت گرم رو روی باقلوای داغ بریزید. با پودر گردو یا نارگیل تزیینش کنید.
با اولین گاز عاشق این باقلوای محبوب و خوشمزه میشی. نوشه جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.